به نام خدا با سلام و خدمت همه شما بینندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. تا یک ساعت آینده با برنامه تعارف بود در خدمت شما بزرگواران هستیم. امروز گویا باز هم تنش و درگیری هایی رو در منطقه خاورمیانه و بخصوص در خلیج فارس شاهد بودیم و پس از اون توافقی که صورت گرفت گویا قرار نیست این قضیه به سرانجام مطلوبی برسه. جمهوری اسلامی امروز گویا ابتدای صبح به بحرین و کویت حمله کرد. از یکی دو روز قبل هم تنش‌های بین ایالات متحده آمریکا و جمهوری اسلامی شکل گرفته، به گونه‌ای که جمهوری اسلامی مدعی است که برخی از پایگاه‌های آمریکا رو در منطقه هدف قرار داده و در عوض ارتش آمریکا هم مناطقی رو در نواحی جنوبی خلیج فارس هدف قرار داده و به هر حال تلفاتی هم گویا به وجود اومده. اما سوال اینجاست که پس از این توافق چگونه دوباره این درگیری ها در حال شکل گرفتن؟ گویا هر روز به صورت پلکانی این تنش ها و این درگیری ها رو به افزایش هست و بیم این وجود داره که جنگ سومی را بیفته. اما چه کسانی دنبال این هستند که جنگ سوم رو در منطقه راه اندازی بکنن؟ سپاه پاسداران آیا به تنهایی داره تصمیم میگیره؟ آیا سپاه پاسداران از کسی فرمانبری میکنه؟ در غیبت و عدم وجود مجتبی خامنه‌ای آیا سپاه پاسداران عملاً قدرت کشور رو در دست گرفته؟ در این وسط ارتش جمهوری اسلامی چه نقشی رو داره ایفا میکنه؟ پزشکیان چه نقشی رو ایفا میکنه؟ قالیباف چه نقشی رو داره؟ و دستگاه دیپلماسی کشور داره به کدوم سمت و سو حرکت میکنه؟ در کشور گویا جزیره های مختلفی وجود داره و این تصمیم گیری ها هر کدوم در یک جزیره و به صورت ملوک و طوایفی داره تصمیم گیری میشه و هر کسی تصمیم رو اتخاذ میکنه. یه جبهه پایداری برای خودش تصمیم میگیره، مجلس خبرگان برای خودش تصمیم میگیره، سپاه پاسداران برای خودش داره تصمیم گیری میکنه و کسی هم نمیدونه که واقعا این جریانات و آبشخور این جریانات از کجا داره شکل میگیره و به کدوم سمت و سو داره پیش میره و نهایتاً آیا این درگیری ها و تنش هایی که در حال حاضر قابل کنترل هست آیا از کنترل خارج خواهد شد و به سمت یک درگیری تمام عیار پیش خواهد رفت؟ امروز ترامپ یک توییت دیگه زده که اگر جمهوری اسلامی باز بخواد از این اقداماتش انجام بده و اگر درگیری دیگری به وجود بیاد، این بار دیگه خبری از جمهوری اسلامی نخواهد بود. خب همه این پیام ها و این توییت های ترامپ رو جدی نمیگیرن، چون ترامپ به هر حال شاید بعد از ظهر حالا یه توییت دیگه بزنه که در تناقض آشکار با توییت صبحش هست و به نوعی نمیتونیم خیلی حساب بکنیم روی توییت هایی که داره ترامپ میزنه. اما به هر حال همین بیان این مطلب بیانگر این هست که یه جورایی تنش در حال افزایش هست و یه جورایی باید منتظر موند که باز کشور عزیزمون گرفتار یک جنگ دیگه داره میشه و این به هر حال خیلی بد میتونه باشه. بسیاری از تحلیلگران هم اعتقادشون بر اینه که این درگیری ها یک ارتباط معناداری داره با 18 و 19 تیر ماهی که قرار هست در اون تشییع جنازه علی خامنه‌ای انجام بگیره. یعنی بسیاری معتقدند که ممکنه این درگیری ها به گونه‌ای باشه که یک بهانه‌ای برای عدم حضور مجتبی خامنه‌ای در مراسم عرضم خدمت شما تشییع جنازه پدرش رو به دست حاکمیت بده و به نوعی توجیه بکنن که دلیل نیومدن مجتبی خامنه‌ای در این مراسم و در این
تشییع جنازه به دلیل مسائل امنیتی بوده که الان در شرف وقوع هست. خب در همین رابطه و موضوعات خاورمیانه و درگیری هایی که به وجود اومده میخوایم با دوست و همکار عزیزمون جناب آقای مهدی نخل احمدی بیشتر صحبت بکنیم، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از تورین ایتالیا. مهدی جان خوش آمدی به برنامه خودتون، برنامه تار و پود. و به هر حال شما رو نمیتونیم بگیم مهمان، شما صاحبخونه هستید و به نوعی یکی از کارشناسان برجسته شبکه جهانی کلمه و دیگر شبکه‌های فارسی زبان هستید. میخوایم برای شروع از همینجا آغاز بکنیم که درگیری ها رو دیگه شاهد هستیم، درگیری ها در این برهه که ما شاهد یک توافق نامه یا یک تفاهم نامه بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا بودیم. الان برای چی شروع شد و به هر حال چه اهدافی رو جمهوری اسلامی از آغاز این درگیری ها داره دنبال میکنه؟ سلام عرض می‌کنم حسین جان خدمت شما، خدمت بینندگان عزیز و دستاندرکاران پشت صحنه شبکه جهانی کلمه که والحق و الانصاف همیشه در این هوای گرمی که در اینجا هست بیشترین تلاش رو و زحمت رو میکشن و کمترین شاید در واقع صحبت از اونا هست و واقعا باید تشکر کرد و دست مریضات و خسته نباشید گفت خدمتشون. والا حسین جان داستان این توافقنامه داستان خیلی پیچیده‌ای هست. اولا متن توافقنامه رو که شما نگاه بکنین یک متن بسیار مبهمی هست. یک سری چیزهای کلانی گفتن که در این چیزهای کلان و مبهم تنها چیزی که قابل استناد هست و قابل تایید هست این هست که دو طرف گفتن که یک طرف گفته تنگه هرمز رو باز میکنیم، اون طرف دیگه گفته من اون محاصره دریایی رو برمیدارم. یعنی چی؟ یعنی اینکه دو طرف موافقت کردن برگردن به قبل از جنگ 40 روزه و مابقی داستان که همواره نه فقط قبل از جنگ 40 روزه که در 47 سال گذشته همیشه بین جمهوری اسلامی و آمریکا مشکل بوده و باعث در واقع ایجاد بی‌اعتمادی شده و باعث ایجاد عدم روابط شده، همش موکول شده به مذاکرات و یک توافق. یعنی عملا میشه گفت که تمام اون جنگی که اتفاق افتاده هیچی نبوده. اما یک مسئله که الان در واقع وجود داره این هست که جمهوری اسلامی برداشتش این هست که در این جنگ 40 روزه تونسته آمریکا رو در واقع تا حدودی به عقب نشینی واداره. یعنی صحبت از شکست و اینها میکنن ولی عملا شما اگر مثلا تحلیلگران جدی رو در جمهوری اسلامی نگاه بکنید صحبت از شکست یا پیروزی نمیکنن، میگن ما تونستیم آمریکا رو به عقب نشینی واداره. این حرف نادرست نیست. واقعیت اینه که آمریکا اونقدر در واقع مطمئن بود که میتونه با یک حمله برق‌آسا جمهوری اسلامی رو یا سرنگون کنه یا به تسلیم واداره که حتی از جنگ هم استفاده نکرد. آقای ترامپ گفت که ما یک عملیات نظامی انجام میدیم یا در واقع یک عملیات ویژه مثل کاری که آقای پوتین در رابطه با اوکراین انجام داد. اما خب معادلات درست پیش نرفت دیگه. آقای نتانیاهو رفته بود پیش ترامپ گفته بود آقا اگه این کار بکنیم میتونیم جمهوری اسلامی سرنگون بکنیم. بعد دوروبری های آقای ترامپ هم گفته بودن آقا حالا سرنگون نشه حتما تسلیم میشه. گفته خب پس بریم بزنیم دیگه و آمدن و نشده. حالا آقای ترامپ در وسط راه که قرار به یک هفته یا 2 هفته جمهوری اسلامی یا سرنگون بشه یا تسلیم بشه نشده. 40 روز هم در واقع این عملیات ویژه رو به قول خودش ادامه داده، نرسیده به اون شرایطی که میخواسته. ضربات بسیار جدی به جمهوری اسلامی وارد شده، خسارات بسیار جدی وارد شده، اما نه سرنگون شده و نه باعث تسلیم شدن شده. خب از اون طرف آقای ترامپ با یک چیزای سختی مواجه شده. چیزای سخت مثل این که انرژی در آمریکا قیمتش بالا رفته، تنگه هرمز بسته شده، وضعیت انرژی در آسیا و اروپا در واقع یک مقدار به حالت وخیم رسیده. حتی خود آقای ترامپ گفته بود که اگه جنگ ادامه پیدا می‌کرد 3 هفته بعد ما وضعیت انرژی در داخل آمریکا هم به حالت بحرانی میرسید. خب مجموع این مسائلی بود که ظاهراً پیش بینی نشده بود.
توسط آمریکا که کار به بستن تنگه هرمز میرسه ظاهرا پیش بینی نشده بود که احتمالاً جمهوری اسلامی با در این حد وقیحانه به کشورهای منطقه حمله بکنه و خب نهایتاً حساب و کتاب آقای ترامپ و دولت آمریکا با اون چیزی که پیش بینی میکرد جور در نیامد. وضعیت وخیم شد. آقای ترامپ گفت آقا بیایم توافق آتش بس بکنیم. حالا یک مسئله جدی به وجود آمده، یک تناقضی به وجود آمده بین آقای ترامپ و آقای نتانیاهو. آقای نتانیاهو همچنان معتقد هست که ما باید جنگ رو ادامه میدادیم و میتونستیم شرایط رو نهایتاً ببریم به اونجایی که جمهوری اسلامی یا سرنگون بشه یا تسلیم بشه. آقای ترامپ میگه که نه، همچین چیز امکان پذیر نیست. تو در حاشیه نشستی، از بسته شدن تنگه هرمز هیچ خسارتی نمیبینی. کشورهای عربی چند برابر اسرائیل موشک بردن و خسارت دیدن و نهایتاً به قول معروف میگن نفس از جای گرمی بلند میشه و تبعات آنچه که در یک جنگ در واقع حاصل میشه بیشتر روی دوش آمریکا و اون منت و در واقع اعتراضا بیشتر با آمریکا هست. حالا داستان چی شده الان حسین جان؟ داستان این شده که اولا اسرائیل همچنان معتقد هست که اگر توافقی انجام بشه این توافق یک شکست برای اسرائیل است و این شکست در واقع بیشتر برمیگرده به دولت آقای نتانیاهو و این دولتی که الان مستقر هستن. پس هر کاری رو انجام میدن که این مسئله رو در واقع به شکلی از بین ببرن. مثلا این وضعیت بانک ها که الان چند روزی هست که اختلال شده، برخی میگن که کار اسرائیل هست. خب تا حدود خیلی زیادی هم میشه گفت که واقعا هست و هیچ در واقع کسی دیگه، گروه دیگه در این حد امکان اختلال نداره. یا حتی پیش بینی میکنم ممکن در روزهای آینده ترورهای انجام بشه در پایگاه‌های ایران، یک سری در واقع خرابکاری‌های انجام بشه که اینا خب احتمالاً کار اسرائیل است که مسئله رو تمام کنه. اما یک چیز دیگه ای که این چند تا درگیری چند شب قبل رو در واقع ایجاد کرد این است که جمهوری اسلامی به قول من برای جمهوری اسلامی میگه خدایا بده شری که خیلی در آن باشد. جمهوری اسلامی سالها میگفت میخواد تنگه هرمز ببندم، جرئت نمیکرد، نمیدونست واکنش ها چیه، داستان چی میشه، به خاطر همین فقط چیز میکرد، تهدید میکرد. جنگ شروع شد، گفت آقا ما که داریم از بین میریم دیگه، بذار تنگه رو ببندیم دیگه، فرقی که نمیکنه. بس و گرفت، یک ریسکی کرد و این ریسک گرفت. این ریسک باعث شد که وضعیت انرژی در دنیا و منطقه به شکل خیلی بدی واقعا در واقع مختل بشه، وضعیت خراب بشه. الان دا بستن تنگه هرمز برای جمهوری اسلامی زیر زبونش مزه کرده. تا دیروز جمهوری اسلامی میگفت آقا ما میخوایم بمب اتم بسازیم، بر اساس بمب اتم بازدارندگی تولید بکنیم، یعنی یا بمب اتم بسازیم یا تا در اون آستانه تولید باشیم، یعنی بگیم آقا ما مثلا اگر که با ما شوخی بکنین یا ما تهدید بکنیم یک هفته بعد میتونیم بمب بسازیم. این رو به عنوان بازدارندگی توی الان تنگه هرمز که پاش وسط آمده و اون اثراتی که در جنگ به وجود آمده، جمهوری اسلامی میگه آقا من چرا اصلا بمب اتم بسازم وقتی تنگه هرمزی هست که میتونم خیلی راحت هر وقت من تهدید کردم ببندمش، بازار انرژی جهان رو تهدید بکنم، چرا بمب اتم بسازم؟ پس مسئله انرژی، مسئله هسته‌ای خیلی برای جمهوری اسلامی اون جدیتش و اهمیتش پایین‌تر آمده، بیشتر الان آمده متمرکز رو تنگه هرمز. حالا در چند روز گذشته که جمهوری اسلامی گفت باید تنگه هرمز دست من باشه، عمان آمد گفت آقا من 12 مایل دریایی حق مالکیت دارم، یعنی چیز ملی من هست، اون چی میگن به شکل ملی صاحب این 12 مایل هستم. بله آقای ملی حالا چیزی کن آقا هر کشتی میخواد بیا اینجا رد بشه، به جمهوری اسلامی رب نداره. جمهوری اسلامی یکویی با یک چیز جدید مواجه شد که ای آقا این که هم پیمان ما بود، این که قرار بود تو جبهه ما باشه، این الان داره تمام کازوکوزای ما به هم میریزه دیگه. ما گفتیم میخوام تنگه هرمز رو کلا در واقع دست خودمون بگیریم، هیچ کس حق نداره تنگه هرمز. حتی جمهوری اسلامی بخش عمان رو هم جزء در واقع قلمرو خودش حساب کرده بود. عمان گفت آقا میتونین رد بشین، چند تا کشتی می‌خواستن اونجا رد بشن، جمهوری اسلامی زد، اینا رو زد. حالا عمان و آمریکا خب این وسط باید یک کاری بکنن. اگر که واکنش نشون نمیدادن به این معنا بود که پذیرفتن جمهوری اسلامی کل این تنگه هرمز رو باید مدیریت کنه و میتونه مدیریت بکنه.
و در واقع حق داره، یعنی عملا اون حق ملی عمان و تمام اون قوانین در دریای بین المللی رو زیر پا میذاره. اگر واکنش نشون میدادن که الان دادن، یعنی آمریکا آمد واکنش نشون داد، به ازای زدن اونها آمد چند جای جنوب رو در 2 مرحله زد. جمهوری اسلامی میاد کشورهای منطقه رو میزنه. حالا این در واقع داستان برمیگرده به اون تغییر اهمیت تنگه هرمز برای جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی میخواد در واقع ثابت بکنه که تنگه هرمز فقط مال من هست، من میتونم مدیریت کنم. آمریکا و کشورهای منطقه میگن ببخشید تو غلط کردی، تنگه مال بقیه کشورها هست، یک آبراه بین المللیه، تو اصلا حق نداره همچی کار بکنی. این نزاع احتمالاً ادامه خواهد داشت، اما این نزاع چیزی نبوده که قبلا پیش بینی نشه. وقتی تفاهمنامه امضا شد، درست روز بعدش آقای ونس معاون آقای ترامپ گفت آقا این توافقنامه به معنای نیست که تمام آتش ها خواهد خوابید، فقط در واقع آتش ها در واقع تبادل آتش خواهد خوابید، فقط این تبادل آتش کمتر خواهد شد. و اونا هم جمهوری اسلامی و هم آمریکا میدونن که اینقدر این تخاصم و این اختلافات و این مشکلات زیاد هست که بعید میدونن که بتونن مثلا بگن یک تفاهم امضا کنیم بعد دو تا دوستیم بیا در آغوش و همه چیز تمام شده. این داستان ادامه خواهد داشت. فقط به قول آقای ترامپ امیدوار هستیم که دو طرف اونقدر چیز نکنن، اونقدر خیره سری نکنن که داستان دیگه از اون حد بیرون بره، چون همین الان هم جمهوری اسلامی هم آمریکا گفته که این در واقع تبادل آتش‌ها به معنای نقض آتش بس نیست. هرچند جمهوری اسلامی میگه که ما مذاکرات رو متوقف کردیم، اما به هر حال اینا بود تهدیدهایی که پشت صحنه میکنن. اما اگر داستان خیلی کش پیدا بکنه و مسئله خیلی جدی‌تر بشه، بعید نیست که این توافقنامه بخواد در واقع رو هوا بره. بله بسیار عالی. حالا دو توضیحاتتون کامل بود، تقریبا یه سوال پیش ما رو هم جواب دادید شما. یه سوال دو وجهی دیگه در فوای صحبت‌های شما پیش میاد که اولا جمهوری اسلامی از این حربه، خب خیلی جالبه، شاید قبل از حتی بسته شدن این تنگه هرمز من با همینجا توی برنامه اعلام کردم که جمهوری اسلامی میتونه از این تنگه، از این بمب اتم هم بیشتر بهره برداری بکنه. و بعدها همین ادبیات یه دفعه رفت توی صحبت‌های خود مسئولین جمهوری اسلامی، یعنی نه اینکه من بگم از ما اقتباس کردن، ولی خب همین جوری به ذهن ما اومد. بعد از چند روز و چند هفته دیدم این صحبت‌ها رو اونها هم دارن انجام میدن و میگن. اولا اینکه این چقدر میتونن از این حربه برای خودشون استفاده بکنن و بهره برداری بکنن. و دوم اینکه خب در تفاهمنامه‌ای که بین ایالات متحده آمریکا و جمهوری اسلامی ایران بسته شد، مگر این شرط قید نشده که تنگه هرمز به مدت 60 روز آزادی کشتیرانی درش جاری باشه و کسی مزاحمت ایجاد نکنه، از اون برم محاصره دریایی جمهوری اسلامی برداشته بشه و جمهوری اسلامی بتونه نفت خودش رو آزادانه بفروشه. حالا این خب سوال اینجاست که چه کسی الان جلوی کشتی ها رو میگیره؟ خب و دلیل این نقض آتش بس بر اساس اون تفاهمنامه‌ای که به حساب بسته شده، به نظر شما کجای کار میلنگه؟ به نظر شما چه کسانی دارن این وسط به هر حال موش میدونن، میخوان که همون تنش ها به وجود بیاد؟ ببین حسین جان، ما در دوره‌های گذشته دیدیم در جمهوری اسلامی قطب‌بندی‌های وجود، همین الان هم وجود داره. حالا گروه‌هایی هستن که خیلی تندرو هستن، مخالف هر گونه مذاکره‌ای هستن، مخالف هر گونه تفاهمی هستن، خصوصا در رابطه با آمریکا شدیداً اینها آلرژی دارن، سریع در واقع واکنش نشون میدن توی مسئله. الان هم همین گروه‌ها هستن، اما این مسائلی که الان به وجود آمده داره میاد خیلی فراتر از اختیار این تندروها هست. مسائل در واقع همون مسائل سیاست کلان هست که مورد نظر این در واقع کلیت حاکمیت هم هست. دلیلش هم این هست که اینها در واقع معتقد هستن که این تنگه هرمز اگر بتونن در واقع مدیریت اون رو تثبیت بکنن، به معنای این هست که هم یک
کارت امنیتی هست که همونطور که عرض کردم هر وقت در واقع تهدید شدن میتونن رو ببندن و انرژی رو تحت فشار قرار بدن و هم میتونن ازش به عنوان یک اهرم اقتصادی استفاده بکنن، حالا با یک سری توجیهاتی که حتی ممکنه عمان هم بخواد با اونها همراهی بکنه در دراز مدت به عنوان اینکه نمیدونم خدمات بدن و فلان بدن و همش مسخره است واقعا. بیان و در واقع یک سری چیزای مالی هم ازش داشتن، بهرهای مالی هم ازش داشته باشن. اما مسئله چیه؟ نقض داستان چیه؟ با اینکه توی داستان تفاهم نامه آمده است که باید تنگه هرمز رفت آمدها عادی بشه و آزاد بشه، جمهوری اسلامی اصرار داره که این رفت آمد باید طبق پروتکل ها و قوانینی که جمهوری اسلامی گذاشته و سپاه پاسداران اون رو نظارت میکنه انجام بشه. یعنی هر کشتی که میخواد رد بشه باید به جمهوری اسلامی خبر بده، تایید بگیره، یک سری نمیدونم اجازه ها رو بگیره. حالا بعضیا میگن پول بده، بعضیا میگن نه هنوز پول نمیگیرن و هیچ کشتی به زمین جمهوری اسلامی اجازه نداره بدون این تشریفات از این تنگه عبور کنه. اون کشتی هایی که رد شدن کشتی هایی هستن که ظاهرا خواستن از قسمت آبهای عمان رد بشن و این تشریفات رو چیز نکنن. این جمهوری اسلامی رو یک مقدار در واقع شوک کرده که خب اگر بقیه هم بتونن، کما این که حسین جان شما در چند شب گذشته بالای 40-45 کشتی نفتکش و کشتی گاز و اینا با اسکورت آمریکا از اون قسمت آمریکا عمان رد شدن. جمهوری اسلامی 1-2 تا کشتی رو زده. یعنی باز هم نمیشه گفت که این زدن ها واقعا تونسته متوقف بکنه داستان رو، اما کاری که جمهوری اسلامی میکنه باعث میشه برخی از در واقع شرکت ها و کشتی ها واقعا مثل همون اول جنگ 40 روزه بترسن و از در واقع عبور از قسمت عمان پرهیز بکنن به خاطر خسارت ها احتمالی که ممکنه ببینه. حالا جمهوری اسلامی داره تلاش خودشو میکنه دیگه، میگه آقا اگر حتی از اون قسمت عمان که به من ربطی نداره مال من رد بشه من میزنم، غیر قانونی هم هست، کار حرف زور هم هست، من میزنم و کسی هم نباید اصلا چیز بکنه، اعتراض بکنه. حالا با همه این تفاسیر مهدی جان من عذر میخوام میان کلامت، حالا این تنش ها و این درگیری ها داره شکل میگیره، حالا گاهن شدتش بالاتر میره، ولی اون چی که بر اساس یه نموداری اگر نگاه بکنیم از ابتدای امضای تفاهم نامه یا از ابتدای آتش بس هر روز این روندش حالا کند هست شیبش ولی داره رو به افزایش میره و دائم داره بیشتر و بیشتر میشه. چقدر احتمال میدید که به اوضاع از کنترل خارج بشه، به نوعی مثلا یه اتفاقی بیفته که حالا چندین نفر تلفات داشته باشه از نیروهای آمریکایی و به نوعی این روند به سمتی بره که ما شاهد یه جنگ تمامیار سوم باشیم؟ ببین حسین جان، وضعیت که در منطقه بعد از 7 اکتبر اتفاق افتاد یک وضعیتی است که هر کس بگه من میتونم 100% همه چیز رو پیش بینی بکنم اغراق کرده. واقعا ما در واقع شاهد شگفتی هایی بودیم که این شگفتی ها به قول به ذهن هیچ کسی نمیرسید. خیلی جاها خیلی از تحلیلگران ظرف کمتر از 24 ساعت چیز شدن، سورپرایز شدن و اتفاقات افتاده که هیچ کس تصورشو نمیکرد. هیچ بعید نیست که داستان بخواد بره به سمتی که باز ما مجددا یک در واقع نظام دیگری داشته باشه. اما چند ملاحظه حالا مهدی جان ببخشید ببینید شما با این حتما این جمله‌تون رو داشته باشید، ملاحظه مهم رو. خب منم الان کنجکاو شدم که بدونم. ببینید اگر درگیری سومی شکل بگیره تبعات اون برای جمهوری اسلامی چی میتونه باشه؟ آیا به هر حال جمهوری اسلامی تاب‌آوری این رو داره که جنگ سومی رو راه بندازه یا ایالات متحده آمریکا برعکس؟ ببینید حسین جان، اگر داستان قرار بود با جنگ ادامه پیدا میکرد هیچ وقت مسئله آتش بس اونجا به میان نمی آمد و وارد نمیشد. خب یک تحلیل همیشه این بوده که مسئله آتش بس از طرف آمریکا مطرح شد
یک چیز موقتی، بهانه موقتی بوده که این جام جهانی که الان در جریان هست، در واقع در جریان این جام جهانی جنگ نظامی نباشه، تهدیدی نباشه، مسئله انرژی در منطقه، در دنیا و در آمریکا یک مقدار باز دوباره ثبات پیدا بکنه، آمریکا و دولت ترامپ بتونن و جمهورخواه بتونن انتخابات رو یک مقدار با پشتوانه بیشتر و ریسک کمتر پشت سر بذارن. اما اینها که رد بشه، ترامپ دوباره باز برمیگرده به اون در واقع اون تنظیمات اولیه خودش، حتی ممکنه وارد یک جنگ نظامی هم بشه. این تحلیل وجود داره. اما یک تحلیل دیگه هم که وجود داره این هست که واقعا دولت ترامپ پیش بینی یک سری در واقع عواقب این مسئله رو نمی‌کرد. بیشتر در ذهن آقای ترامپ در بدترین سناریو مسئله ونزوئلا بود. یعنی میگفت اگر جمهوری اسلامی سرنگون نشه، ما حداقل میتونیم یک سناریو مثل سناریو ونزوئلا رو پیش بگیریم، گروه‌های در واقع اونجا بشن از ترس سرنگون شدن بیان با ما مذاکره بکنن و با ما راه بیان و تسلیم بشن حالا پشت پرده. اما این اتفاق نیفتاده. به نظرم این سناریو دوم درست‌تر است. یعنی هم جمهوری اسلامی خصوصا در حوزه اقتصادی دیگه تاب‌آوری برای در واقع فشار بیشتر رو نداشت، خصوصا مسئله محاصره دریایی حسین جان یک فشار عجیب و غریبی بر جمهوری اسلامی. خود پزشکیان اومد گفت آقا ما در 40 روز و 50 روز گذشته تا یک بشکه نفت نتونستیم بفروشیم. یا و به هر حال خیلی از اون راه‌های در واقع مرزهای زمینی هم به شکل‌های مختلف اونقدر بضاعت نداشت که بتونه در واقع اون کسری‌های بودجه یا در واقع کمبود ارزی که دولت باهاش مواجه شده بود رو ببنده. و مسئله فقط درآمدهای دولت نبود. سپاه پاسداران عملاً خودش یکی از فروشندگان اصلی نفت هست که از همین فروش نفت هست که داره فروش نفت، قاچاق دریایی، اینها داره در واقع درآمد کسب میکنه. و این محاصره دریایی باعث شده بود که درآمدهای سپاه و اون زمینهای قاچاق هم کاملا متوقف بشه و خود سپاه پاسداران هم در واقع یکی از متقاضیان یا موافقان این آتش بس بشه. اما از اون طرف در واقع برای آمریکا هنوز مسئله تنگه هرمز برای جمهوری اسلامی امکان پذیر است ببنده. یعنی هنوز اهرم در واقع جدی و خیلی مؤثری برای اینکه بتونن جمهوری اسلامی رو باز دارن از بستن تنگه هرمز وجود نداره. آلترناتیوش چی هست؟ آلترناتیوش همون چیزی هست که چند روز پیش آقای ترامپ تهدید کرد، گفت اگه تنگه هرمز رو ببندن ما میایم جزایر ایران و نفت ایران رو میگیریم. یعنی مثلا خارک و یک سری چند تا از جزایر رو ممکنه بگیرن، حتی یک حاشیه از جنوب ایران رو ممکنه بیان تصرف بکنن. اما این تصرف هم احتمالاً با تلفات انسانی زیادی برای آمریکا هست و هم زماندار هست. یعنی نمیتونن تا ابدالدر اونجا رو بگیرن. تو یک مدت زمان ممکنه بتونن بگیرن، فشار بیارن. اگر این فشار بتونه موثر باشه ممکن جمهوری اسلامی به عقب نشینی وادارن. اگر نشه باز آمریکا میمونه یک سری تلفات و در واقع یک به قول معروف میگن نمره منفی دیگه در کارنامه آقای ترامپ. به خاطر همین هم هست که اهرم تنگه هرمز همچنان برای جمهوری اسلامی موقتاً، تاکید میکنم موقتاً مؤثر هست. مسئله موشکی به موشک زدن و به کشورهای منطقه همچنان هست و اینکه خب به هر حال جمهوری اسلامی یک سری هسته‌های خفته‌ای هم در کشورهای اروپایی اینها داره و که تهدید کرده که اگر قرار باشه مثلا با ما همچین کاری بشه ما اون هسته‌های خفته تروریستی رو میان فعال میکنه و یک سری ضربات یا یک سری ایجاد ناامنی‌های در اروپا و آمریکا و بقیه جاها درست میکنه. اینها برای آمریکا همچنان میتونه هزینه ساز باشه و چون هنوز راه حلی برای مهار اینها نداره، شروع جنگ باز دوباره احتمالاً همون وضعیتی خواهد داشت که در جنگ 40 روزه اتفاق میفته، مگر اینکه آمریکا واقعا برای هر کدوم از اینا یک راه حلی داشته باشه که بتونه مقابل جمهوری اسلامی وایسه. به خاطر همین من بعید میدونم در وضعیت کنونی دو طرف خواهان این باشن که جنگ رو ادامه بدن و تلاششون این است که در همین مسیر آتش بس یا همین وضعیت نه جنگ نه صلح رو پیش ببرن با همین آتش‌های پراکنده، یا اینکه برسن به یک توافقی، یا اینکه در به مرور زمان تا بعد از انتخابات در آمریکا واقعا آمریکا بتونه
در واقع راه حل پیدا کنه که اجازه نده جمهوری اسلامی تنگه هرمز رو ببنده. واقعا نمیدونه، ممکنه همچین راه حل پیدا بکنن، ممکنه یک راه حل پیدا بکنن که در واقع تاثیر بمباران کشورهای منطقه رو یا موشکباران کشورهای منطقه رو کمتر بکنن، جلوش رو بگیرن. اگر این اتفاقات بیفته خب حتما دست به کار خواهند شد. اما تا زمانی که این اهرم دست جمهوری اسلامی هست، به نظرم برای آمریکا هم هزینه نظامی یک مقدار بالا خواهد بود. بله بسیار عالی. حالا مهدی جان، به نظر شما حالا هر اتفاقی بیفته، هر آن چیزی که شما اینجا بیان کردید در رابطه با عدم تمایل طرفین به یک درگیری تمام عیار که به نوعی خب نمیخوان، چون میدونن که این درگیری ها شاید سودی در دراز مدت برایشون در بر نداشته باشه، اما از نقش نتانیاهو و اسرائیل این وسط که به نوعی خب دشمن قسم خورده جمهوری اسلامی ایران هست و به نوعی جمهوری اسلامی هم دشمن قسم خورده نتانیاهو و اسرائیل هست، آیا این گمان زنی هم وجود داره که اسرائیل بدون هماهنگی آمریکا یا با هر عنوان دیگری بیاد رأساً اقدام بکنه به حمله به جمهوری اسلامی و مثل دفعات قبل شروع بکنه به حذف سران نظام؟ ببین، اولا حسین جان، من یک در واقع تکمله به بحث قبلی بزنم که این که میگیم هر دو طرف خواهان جنگ نیستن به معنای نیست که این اتفاق نمیفته. شما هم در ابتدای برنامه گفتین که گاهی وقتا این تنش ها در واقع سهوا اونقدر افزایش پیدا میکنه که از یک جایی به بعد دیگه کنترل از دست، مسئله حیثیتی میشه دیگه. مثل همین داستان زدن این نفکش ها توسط جمهوری اسلامی، آمریکا مجبور شد پاسخ بده، چون اگر پاسخ نمیداد در واقع جمهوری اسلامی به قول ما میخ خودش زده بود در اونجا. آمریکا فقط میخواست بگه تو حق نداری اینجا میخ بزنی یا حق نداری اینجا در واقع اعلام حاکمیت بکن یا شرایط رو چیز بکن. اگر این داستان خیلی پیش بره خب ممکن هست از یک جای به بعد در واقع عمل و عکس العمل ها به یک در واقع سمتی بیفته یا روی یک دوری بیفته که دیگه قابل کنترل نباشه. ریسک داستان چطوره؟ ریسک داستانی است که الان فقط اون هسته‌ای که در جمهوری اسلامی دنبال توافق هست و اون هسته‌ای که در آمریکا دنبال توافق هستن، بازیگر اصلی ها اینا نیستن. بازیگران دیگری مثل اسرائیل هستن، بازیگران دیگری در داخل خود نظام جمهوری اسلامی هستن که اینها قبلا تحریم ها رو دور می‌زدن، الان از اینکه تحریم ها برداشته بشه ضرر میکنن. پس منفعتشون در چی است؟ منفعتشون در این است که این دشمنی ادامه پیدا کنه، تحریم ها باشه که اینا بتونن دور در واقع بزنن و از هر $1 که نفت میفروشن 25 تا 50 سنت رو برای خودشون بردارن. برخی رقم ها میگه تا 70 سنت رو برای خودشون برمیدارن. خب حتما اونها یک در واقع نفوذی در نهادهای امنیتی، سپاه پاسدار اینها دارن و اونها هم میتونن یک سری کارهای انجام بدن که دولت آمریکا مثل همین زدن موشک، البته ما اینجا معتقدم این داستان زدن نفتکش ها کار کلیت نظام بود، اما اونا میتونن یک کاری بکنن که آمریکا رو وادار بکنن که یک در واقع جواب خیلی جدی بده و جنگ دوباره شروع بشه. اسرائیل میتونه یک کاری بکنه به نیابت در واقع پشت پرده کاری بکنه که به نام جمهوری اسلامی تمام بشه، یا جمهوری اسلامی رو به واکنش واداره و آمریکا مجبور شه باز مداخله بکنه و داستان تمام بشه. اما در رابطه با اسرائیل، ببین حسین جان، واقعیت این هست که اسرائیل در یک حوزه‌های بسیار توانمند هست. مثلا در حوزه‌های امنیتی یک در واقع شگفتی آفریده. در 1-2 سال گذشته ما دیدیم که موساد واقعا تونسته مرزهای نفوذ امنیتی و جاسوسی رو جابجا بکنه، مرزهای در واقع پروژه های امنیتی که اینها تونستن اجرا بشن، به مرحله اجرا برسن رو جابجا بکنن. از داستان هنیه بگیرین تا داستان فخرزاده بگیرین تا زدن در ظرف 2 ساعت در ایران سران سپاه و علی خامنه‌ای بگیرین تا این پیجرها در لبنان بگیرین و بسیاری در واقع مسائل دیگری که واقعا الحق و انصاف نباید در واقع چشم‌پوشی کرد، قوی هست.
اما در رابطه با مسئله یک جنگ رسمی رو در روی تنها، یعنی به قول معروف میگن چش تو چش با جمهوری اسلامی، واقعیت اینه که جمهوری اسلامی الان نشون داده میتونه برای اسرائیل اگر کشورهای دیگه و خصوصا آمریکا وارد نشن میتونه یک ضربه جدی به اسرائیل بزنه. یعنی و در واقع یک بخش از داستان هم در جنگ 12 روزه مشخص شد که حالا اونا صحبت از این یا تحلیلشون بود که موشک‌های جمهوری اسلامی نمیتونن خسارت وارد کنن، اما خب به هر حال مشخص شد که از هر 100 موشک بین 8 تا 18 موشک در واقع امکان ورود یا در واقع برخورد مؤثر داشتن و اینها میتونن واقعا یک سری در واقع شرایط رو در اسرائیل برهم بزنن. پس اسرائیل در واقع در یک دوراهی قرار داره. از یک طرف اگر قرار باشه تن بده به این وضعیت توافق و این وضعیت توافق تفاهم، این وضعیت تفاهم تبدیل بشه به توافق، اسرائیل بازنده اصلی داستان است و باز آقای نتانیاهو بازنده اصلی هست، چون چند وقت دیگه انتخابات هست و این دولت و شخص آقای نتانیاهو به عنوان کسی معرفی میشن که آقا تو آمدی همه هزینه کردی، همه چیز کردی، قرار بوده که جمهوری اسلامی به عنوان سر اختاپوس و اون دست بر واقع پاهای اختاپوس که گروه نیابتی هست از بین ببری. الان حزب الله خیلی ضربه خورده، از بین نرفته، حوثی‌ها هستن در عراق، هشت شبیه خیلی کمتر ولی به هر حال هستن. خود جمهوری اسلامی هم در واقع با یک ماهیت یا در واقع شکل ظاهر متفاوت اما با همون رویکرد همچنان هست و آقای نتانیاهو و تیمش و این کابینش ضرر خیلی زیادی خواهند کرد. اما در این حال هم نمیتونن بدون حمایت آمریکا بیان و وارد یک جنگ رسمی بشن، رو در رو که اعلام میکنن ما موشک زدیم و حمله کردیم. احتمال وسطش چی هست؟ احتمال وسط این هست که اینها دست بزنن به همون کارهایی که سابق هم انجام میدادن که قبلا هم گفتم، مثلا همین داستان بانک ها، ترورهایی که مسئولیت نپذیرن، قبلا هم این کار رو انجام دادن، هنیه رو زدن تا مدت ها نپذیرفت اسرائیل، یا خیلی ترورهای دیگه رو که انجام دادن تا مدت ها نپذیرفتن مسئولیت شو، خرابکاری بکنن، ترور بکنن، حذف بکنن، اما مسئولیت نپذیرن که هم آمریکا رو به عنوان در واقع همپیمان خودش در معرض یک معذوریت قرار نده و هم در واقع اون فشاری که فکر میکنن بر اساس این فشار میتونن جمهوری اسلامی رو تضعیف کنن ادامه بدن. بله بسیار عالی. بینندگان عزیز، شما میتونید از طریق واتساپ به ما پیام بدید. حالا یه چند تا پیام اومده که در ادامه خواهم خوند. پیام های نوشتاری شما رو من اینجا در صورتی که به هر حال مرتبط با برنامه باشه خواهم خوند. اما یه سوال دیگه مهدی جان به ذهنم رسید، اینه که تبعات این حالا منازعی که شکل گرفته یا به قول معروف نه جنگ نه صلح یا همین درگیری های محدودی که داره به وجود میاد، خب امروز شاهد بودیم که دوباره قیمت دلار و ارزهای خارجی و طلا و خب اون کالاهای اساسی و مصرفی مردم دوباره پر کشید و یه قیمت سرسام آوری رو به خودش گرفت. تبعات این موضوعات بر معیشت مردم و زندگی اونها و اون بازخوردی که مردم میتونن از این وضعیت داشته باشن، آیا منتج به یک اعتراض عمومی دوباره خواهد شد؟ چیزی که پزشکیان این رو اومده بود و هشدار داده بود در رابطه با اون. بله ببین حسین جان، در رابطه با مسئله در واقع کنونی جمهوری اسلامی، مهمترین اولویت جمهوری اسلامی مسئله اقتصادی هست. یعنی الان در این تفاهم نامه نگاه بکنیم، یک در میان اینهایی است که باید منابع جمهوری اسلامی آزاد بشه، تحریم ها برداشته بشه، جمهوری اسلامی بتونه نفت بفروشه و خیلی چیزهای دیگر. جمهوری اسلامی الان در واقع بقای خودش رو در درجه اول در این بنبست، تهدید بقا رو در این بنبست اقتصادی میدونه، چون مسئله
بنبست اقتصادی فقط به جامعه ربط نداره، به نیروهای وفادارش هم مرتبط هست. یعنی ما در جنگ 40 روزه و قبل از اون و در حین جنگ ما شاهد این بودیم که حتی مثلا خبرهای می آمد که نتونستن حقوق نیروهای انتظامی یا نظامی رو پرداخت بکنن، حتی کادر سپاه پاسداران هم گفتن نیرو در واقع حقوقشون نتونستن کامل پرداخت کنن. حالا ما بگیم بخش از اینا شایعه است، اما بخشی حتما وجود داشته. قبل از این داستان هم پیش بینی میشد. یعنی وقتی که شما تمام اون ورودی‌های ارز و ورودی‌های درآمد جمهوری اسلامی رو میبندی، طبیعی هست با تمام به قول معروف میگم پولداری که سپاه پاسداران هست، به هر حال در یک جایی ممکنه به مضیقه بخوره، چون سپاه پاسداران که همه پولاش در داخل ایران چیز نیست، بخش عمده از پولاش رفته در کشورهای دیگه سرمایه گذاری کرده که این پول باید برگرده دیگه، سود اون پول هر چی هست باید برگرده و وقتی جلوش گرفته میشه عملاً در واقع با یک مضیقه مواجه میشن. به علاوه که مسئله مهمترش این است که خب یک جامعه در واقع مواجه هستیم که ما دیروز مرکز آمار یک آمار منتشر کرد، بعضی از استان‌ها در این یک ماه گذشته تورم نقطه به نقطه اونها 120%، 130%، 150% بود. مثل استان مرکزی آذربایجان غربی، برخی از استان کردستان، اینها در واقع یک تورم عجیب و غریبی داشتن بالای 130-40%. خب این تا یک جایی امکان پذیر هست که جامعه در واقع بتونه خاموش باشه. مثلا میگیم خب 18 و 19 دی به وجود آمده، مردم رو زدن کشتن، یکم میترسن. مثلا با دلیل این وضعیت امنیتی که در خیابان‌ها مردم رو این در واقع حامیان خودشون میارن، میگیم خب یکم بازدارندگیه. مثلا این که میگن مثلا در شرایط جنگی هست با این ارق ملی برخی مردم در بازی میکنن، میگن آقا جنگ هست تحمل بکنه. به هر حال این وضعیت میگذره دیگه این جنگ هم به هر حال یک روز تمام خواهد شد، این شرایط هم یک روز در واقع حل خواهد شد. این مردم هم که هر شب بلند نمیشن در خیابون، این نیروی انتظامی هم که در واقع اگه یا سپاه اگه بهش پول ندی که تا ابد قرار نیست پای نظام بمانه. پس این مسئله اقتصادی یک پاشنه آشیل برای جمهوری اسلامی هست در این وضعیت نه جنگ و صلح و وضعیت جنگ باعث تشدید این در واقع بحران برای جمهوری اسلامی خواهد شد. به خاطر همین هم هست یکی از در واقع شاید امتیازاتی که الان این گروهی که دارن مذاکره میکنن دارن این هست که مجتبی خامنه‌ای ناچارن در پشت صحنه مجبور هست که با اینا موافق باشه، بینا اجازه بده که این داستان رو پیش ببرن. چرا؟ چون مجتبی خامنه‌ای اولا غیر قانونی رهبر شده، آمده 4 تا خبرگان هافو رو آوردن گفتن شما رأی بدین، اونام رأی دادن، مجتبی خامنه‌ای رهبر شده. کسانی در داخل همین نظام رو این مسئله حرف دارن، میگن اصلا حق نداشته چیز بکنه، حالا به خاطر شرایط جنگی هست مجبور است سکوت بکنن. بعد حالا میگم آقا رهبر شده، به عنوان یک رهبری که نه کاریزمای پدرش رو داره، نه نفوذ پدرش رو در سیستم داره، نه تجربه پدرش رو داره و نه در واقع اون سخنوری و به هر حال در واقع قدرت کلام پدرش رو داره، این باید رهبری خودش رو تثبیت بکنه. این تثبیت رهبری هم در واقع باید به عنوان یک رهبری که تازه آمده یک چیزی به مردم نشون بده که وقتی آمدم رهبر شدم این اتفاقات خوب افتاده. خب این اتفاقات خوب چی هست؟ تا از وقتی که آمده یا جنگ بوده یا کشته شدن یا کشتن، هیچ چیز دیگه ای نبوده. تنها یک در واقع گشایش اقتصادی هست که میتونه به دردش بخوره، یک مقداری حالا تصورش هست که میتونه یک مقداری تثبیت بکنه وضعیتشو هم در نظام و هم در جامعه. یعنی مجتبی خامنه‌ای هم از یک طرف با گروهی در واقع مواجه هست که این گروه همون در واقع یار و قاران پدرش هستن، اونا کسانی هستن که پدرشون در واقع اجازه داد در واقع تحریم ها رو دور بزنن، از تحریم ها سود می‌بردن. بعضی از اینا واقعا در واقع بدنی ایدئولوژی هستن که میگن آمریکا و اسرائیل شیطان بزرگ هستن، اینا باید از بین برن. هم اونا رو باید راضی بکنه، هم از یک طرف میبینه آقا رهبر شده کشورش داره در واقع میره رو هوا، هر لحظه ممکنه یک اقدام اتفاق بیفته. به خاطر همین پشت پرده بینا اجازه میده که برن چیز کنن، در واقع روی صحنه بیانیه میده، میگه من علل اصول باهاش مخالف هستم. به خاطر همین هم هست که نهایتاً آنچه که شاید برای جمهوری اسلامی شرط اول هست گشایش اقتصادی هست براشون. اگر این گشایش اقتصادی اتفاق نیفته، من پیشبینی برخی از در واقع
کارشناسان در طول برنامه‌های گذشته به حال که خودم داشتم، اینها میگفتن که ما اگر وضعیت مثلا 2 ماه یا 3 ماه دیگه با همین وضعیت بره و شرایط بازتر نشه، وضعیت بهتر نشه، ما یک تورمی در حد ونزوئلا در اون زمان مادورو خواهیم داشت، یعنی 2000% و 3000% و اینها. یعنی یادتون هست با گونی میرفتن سوپرمارکت مثلا یک چیزی میگرفتن، چند تا وسیله میگرفتن میآمدن و یه خیلی متاسفانه دور از ذهن نیست. یعنی همین الان هم شما نگاه بکنیم وضعیت ارزش پول جمهوری اسلامی و ایران الان اصلا افتضاح است. همین الان در واقع وضعیت دلار داره میبینین قیمت چی است، همین الان تورم عرض کردم خدمت شما چی است و یک تلنگر جدی در واقع و یک در واقع فشار جدی دیگه میتونه واقعا وضعیت رو به این سم ببره و بعد دیگه از دست خارج خواهد شد. یعنی جمهوری اسلامی هر چقدر قدرت سرکوب داشته باشه، هر چقدر نیرو داشته باشه، نمیتونه از در واقع پس یک خیزشی که اینها دیگه واقعا گرسنگان هستن. یعنی سال 96 و 98 حسین جان ما هنوز طبقه متوسط داشتیم، هنوز طبقه بودن که اینها در واقع خیلی نگران خرج خورد و خوراک و پوشش خودشون نبودن، نگران مسافرت رفتن خودشون نبودن. ما الان عدد و رقم هایی که داره میاد بالای 80% در تهیه 75 تا 80% در تهیه خوراک خودشون با معذوریت مواجه هستن. این رقم خیلی عجیب غریبه حسین. 80% برای تهیه در واقع خورد و خوراک خودشون با مضیقه مواجه هستن. دیروز با هنر صحبت میکرد، میگفت آقا ما همین الان در واقع کارمندان ما حقوقشون نهایتاً به 10 تا 12 بیشتر نمیرسه. با هنر و اصولگرایی که در واقع ذوب در ولایت بوده و هست. خب این کسی که نمیتونه در واقع این دیگه سال 96 و 98 نیست، این الانی هست که طرف همه دیگه جزء پابرهنگان شدن و این داستان ادامه پیدا بکنه. ما با یک موج از اعتراضات اتمام مواجه خواهیم بود که دیگه واقعا جمهوری اسلامی با آوردن هشت شعبی و حزب الله و بسیجی اینها خیلی بعیده بتونه اونها رو کنترل بکنه. بله بسیار عالی. حالا واقعا جالبه با همه این شرایط، با همه این اوضاع و احوال، اما شاهد تداوم این حماقت ها هستیم. وضعیت زندگی مردم به گونه است که خانواده ها از هم پاشیدن. در یک خانواده اگر یک عضوی بیمار بشه توان بردنش به پزشک رو ندارن، بچه ها دارن سوء تغذیه میگیرن. بسیاری از والدین تو همین بلوچستان خودمون توان بردن بچه های خودشون رو به مدرسه دیگه ندارن. همه چیز داره از هم میپاشه. در شهرهای بزرگ، کلان شهرهای کشور هم وضع به همین منوال داره پیش میره، اما باز هم اینها مصرن بر اون ایدئولوژی پوچ خودشون و هرگز حاضر نیستن از این ذره عدول بکنن. صدا و سیمای میلی خودشون، باور کنید آقای نقل احمدی، من این رو بگم مربوط به جام جهانی هم هست، حالا ما خودمون ورزشی هستیم، یعنی من خودم به شخصه دلم میخواست تیم ایران ببره، واقعا دلم میخواست ببره، اما بعد برخی از این رفتارهای اینا رو آدم میبینه تو همین تلویزیون ها، رفتارهای چندشاور. یعنی مثلا پس از مساوی کردن با بلژیک یه سری صحبت‌های کردن الان غیر فنی که آقا فرشته‌ها از آسمون اومدن این کارو کردن اون کارو کردن، خداوند اومد، خدا نمیدونم این کارو کرد اینجوری شد، بعد به ما نظر کرد اینجوری شد. یا مثلا گزارشگر تلویزیونی خدا حرف دل ما رو شنید، ما اینجا الجزایر اونو برد. بعد گفتم خدایا اینها دارن کجا دارن زندگی میکنن، اینا دارن چگونه زندگی میکنن. بعد همون لحظه گفتم مثلا این تیم ملی که اگه اینا بخوان اینجوری بهره برداری ازش بکنن همون به بازه بهتره، حذف بشه بهتره، تا این به حداقل سوء استفاده های اینچنینی و خرافاتی و نمیدونم ماورایی ازش نکنن و اینو ربط ندن به کودکان معصوم و مظلوم و شهیده میناب که اون دختر بچه ها و اون پسرای معصوم اونگونه پرپر شدن، ربطش بدن به اون که اونا اومدن دروازه ایران رو نگه داشتن و گل نخوردن. و این تفکرات وجود داره در همه عرصه ها، چه در عرصه های سیاسی چه در عرصه های دیگر، و متاسفانه زندگی مردم رو با این گونه تفکرات دارن فکر میکنن، به زعم خودشون دارن اداره میکنن و
دنیا داره به یک سمتی میره که مردمش روز به روز دارن در رفاه بیشتری زندگی میکنن، اما متاسفانه مردم عزیز ایران ما هر روز باید در سختی و تنگنا و در سوق داده شدن به سمت فلاکت پیش برن. مهدی جان، حالا اگر موافق باشید چند تا پیام بینندگان رو اینجا بخونیم و حالا اگر به حساب سوالی هم هست در خدمت شما باشیم. عرض به خدمت شما دوستی پیام داده: سلام و درود بر سوری با استاد نخل احمدی. سوالم از آقای استاد نخل احمدی محترم اینه که حالا کاری که ایران میکند و موشک به کویت و دولت‌های خلیج فارس شلیک میکند، این آشوب و کارشکنی از سوی اسرائیل نیست که میخواهد خاورمیانه را در جنگ نگه دارد، وگرنه آتش بسی که از سوی آمریکا امضا شده باشد باد هوا نیست. لطفاً جناب نخل احمدی توضیح دهند. مهدی جان در خدمت. بله ببینین حسین جان، حالا من در واقع یک مثال شما در مورد وضعیت چیز زدین. حسین جان، من یک دوستی دارم در ایران، این قبلا هم کلاسیم بود، خانم و آقا هر دوتا دبیرن، 3 تا بچه دارن. پدر خانمش چند وقت پیش سرطان گرفت، تشخیص دادن سرطان داشت، فقط به دلیل اینکه اینا نداشتن که برای شیمی درمانی و درمان سرطان نتونستن برن درمان بکنن و پدرش خانمان و مرد. چندین جا رفتن مثلا که بتونن رایگان چیز کنن و هزینه‌ها رو کم کنن و ما به کرات در این چند وقت دیدیم که کسانی که بیماری خاص داشتن در جاهای مختلف به شکل‌های مختلف دیگه الان امکان این که بخوان درمان بکنن رو ندارن دیگه و میشینن در خانه منتظر، چشم انتظار هستن که بیمارشون از بین بره، در صورتی که با یک آمپول، با یک دارو، با یک دوره درمان میتونن اونا رو خوب بکنن. یا داروش به دلیل تحریم ها نیست و این تحریم ها برمیگرده به جمهوری اسلامی، یا اگر هم هست قیمت در واقع خون پدرشون رو همین در واقع کاسبان تحریم، همین در واقع گروه ها وارد میکنن، 1000 برابر میکنن قیمتشو، صدها برابر میکنن قیمتشو که کسی نتونه، یا اگه میتونه بخره که واقعا کسانی باشن که میتونن خوب سود برسونن به اینها. اما در رابطه با مسئله در واقع این تفاهم نامه، چرا آمریکا میتونه تفاهم نامه رو امضا بکنه و پایدار نباشه؟ نمونهش برجام، آمریکا امضا کرد، آقای ترامپ هم پارش کرد. با چه بهانه؟ با اینکه این تفاهمنامه خوب یا تفاهمنامه خوب نبوده، خیلی ذلیلانه بوده. پس در واقع در آمریکا دولت ها هستن که تعیین کننده هستن، یک نظام حکومتی نیست که یک سلیقه باشه و یک اراده باشه. فردا ممکنه یک دولت دیگه بیاد و در واقع بیاد برخلاف اون توافقنامه حرکت بکنه. این نه اینکه مثلا حالا مثل ترامپ کله ببخشن کله یابو باشه پارش بکنه، ولی نادیده میگیره، عمل نمیکنه، یک جایی رو برای چشم پوشی میکنه، میتونه در واقع نقض بکنه تفاهم نامه رو. اما در رابطه با مسئله که آیا اسرائیل هست، نه، حداقل در 2 تا اتفاقی که قبلی که در چند روز گذشته بوده پای اسرائیل دیده نمیشه. عرض کردم بخشی از داستان این هست که جمهوری اسلامی میخواد بگه تنگه هرمز بعد از این من صاحب اختیارش هستم، حالا یا نهایتا کمی در واقع مهربونتر باشه، لطف کنه میگه با عمان با هم صاحب اختیارش هستیم، و از طرف دیگه آمریکا، کشورهای منطقه و کل دنیا، چون در واقع مسئله تنگه هرمز یک مسئله فقط بین آمریکا و جمهوری اسلامی که نیست، هر اتفاقی براش بیفته تمام دنیا خسارت میبینن. یعنی هیچ جایی، حتی چین و روسیه هم نمیخوان در واقع تنگه هرمز بیاد زیر در واقع یوغ جمهوری اسلامی قرار بگیره. چین هم میدونه که فردا اگه باز جمهوری اسلامی با آمریکا و اسرائیل درگیر بشه، دوباره بخواد تنگه هرمز رو ببنده، باز دوباره مشکل صادرات نفت برای چین پیش میاد، کما اینکه در جنگ 40 روزه پیش خواهد آمد. پس مسئله یک مسئله در واقع بین آمریکا و جمهوری اسلامی نیست، فقط یک مسئله جهانی هست تنگه هرمز. به خاطر همین هم هست که جمهوری اسلامی اصرار داره و به حال تمام زور خودش رو میزنه که بگه تنگه هرمز بعد از این دست من هست، من باید روش مدیریت داشته باشم. آمریکا و بقیه کشورها میخوان بگن که نه تو غلط میکنی داشته باشی. اینجا اسرائیل در واقع کاری نیست، واقعا یک نزاع چیز هست در واقع بین جمهوری اسلامی و بقیه هست. اما اسرائیل حتما
به نظرم در مسائل خیلی شدیدتر و مؤثرتر از این مسائلی که شما در مثلا چند روز گذشته دیدین هم میتونه و هم احتمال داره که ورود بکنه یک سری خرابکاری‌هایی رو پیش بیاره. بله بسیار عالی. دوست دیگری پیام داده، جناب نخل احمدی، سلام علیکم، رابطه بین این حملات اخیر جمهوری اسلامی با تداوم غیبت مجتبی خامنه‌ای رو در چی می‌بینید؟ آیا این حملات به این بهانه نیست که می‌خواهند توجیه بکنند که شرایط امنیتی به گونه‌ای است که مجتبی خامنه‌ای باید کماکان در غیبت باشد؟ ببین والا خیلی برام سخت حسین جان راجبه و بیننده عزیز راجبه همچین مسئله صحبت بکنم، چون واقعا تحلیلش یعنی در واقع اطلاعات من و برداشت من از در واقع چگونگی بودن مجتبی خامنه‌ای که یک ساعت بعد به من بگن که مجتبی خامنه‌ای مرده اصلا تعجب نمی‌کنم. یعنی در این حد هم ادله دارم که مجتبی خامنه‌ای مرده، دارن در واقع یک چیزی رو کاریکاتوری ازش و در واقع یک حضور مجازی رو ازش حفظ میکنن برای که بتونن یک سری مسائل داخلی رو و منطقه‌ای و در واقع مسائل جنگ رو مدیریت بکنن. و اگه فردا مجتبی خامنه‌ای هم بیاد تو خیابون سر و مر گنده فقط با چند تا جای زخم کوچیک یا مثلا فقط یکم بلنگه، بازم من تعجب نمی‌کنم واقعا. یعنی واقعا حداقل در این مورد اونقدر تونستن در واقع ابهام درست بکنن که من حداقل واقعا هیچ برداشت چیزی ندارم. شاید این مسئله تشییع جنازه علی خامنه‌ای بتونه یک ملاک نسبی برای این باشه. یعنی اگر که مجتبی خامنه‌ای در این تشییع جنازه حالا در هر سطحی یک عکسی، تیکه فیلمی، چیزی ازش نشون ندن، به نظرم نسبت به صحت و سلامتش یا بودنش باید خیلی جدی‌تر شک بکنیم و به نظرم خیلی در واقع داستان جدی‌تری خواهد بود در رابطه با اینکه مجتبی خامنه‌ای اصلا هست یا نیست، حضور داره یا حضور نداره، وجود داره یا نداره. اما اینکه این داستان رو در واقع بیاریم در زیر، این حملات رو بیاریم در زیر مجموعه چیز، به نظرم نه، به خاطری که اتفاقا من فکر میکنم که بعد از این در واقع داستان تشییع جنازه هم ما شاهد این مسائل شاید حتی خیلی شدیدتر باشیم، چون ماهیت این مذاکرات و وضعیت که الان در منطقه هست به این شکل هست که جمهوری اسلامی و آمریکا میخوان یک سری مواضع خودشون تثبیت بکنن و این تثبیت شدن با مذاکره اتفاق نمیفته. جمهوری اسلامی میخواد انقدر ترس در مثلا کشتی‌هایی که دارن رد میشن ایجاد بکنه که نهایتا همینا بیان تن بدن و قبول بکنن که بیان و از زیر مجموعه پروتکل جمهوری اسلامی کار بکنن. آمریکا و کشور منطقه هم نمیخوان همچین اجازه‌ای بدن. در یک جای اسرائیل مثلا میخواد در لبنان بمانه، جمهوری اسلامی نمیخواد بمانه، پس این نزاع احتمال داره که ادامه پیدا بکنه، اما نه در اون سطحی که توافق رو از بین ببره. یا مثلا ممکن است در حد موشکی مثلا فرض کنید یک سری نزاع‌ها وجود داشته باشه. یعنی این داستان ادامه داره، اما ممکنه در حدی باشه که بتونن چشم‌پوشی بکنن یا در حد نباشه که این توافقنامه رو بگن نقض شده. بله بسیار بسیار سپاسگزارم جناب آقای مهدی نخل احمدی عزیز، دوست و همکار عزیز و شرافتمند بنده و به هر حال همه عزیزان شبکه کلمه و همونطور که شما در ابتدای برنامه از عوامل پشت صحنه و خصوص اتاق فرمان شبکه کلمه تشکر کردید، بنده هم اینجا جا داره از این عزیزانی که به صورت گمنام بیشترین زحمات رو دارن میکشن تشکر و تقدیر بکنم. واقعا انصافا زحمات اینها بی‌بدیل هست و واقعا اینها از لحاظ فنی بسیار بسیار بچه‌های ماهر و برجسته هستن. عرضم به خدمت شما وقت برنامه ما هم به اتمام رسید. به امید روزهای خوش و پیروزی ملت ایران. یا حق، خداحافظ.